دیشب خواب پریشونی دیده بودم. داشتم دنبال کتاب تعبیر خواب میگشتم که مامانم صدام زد: پسرم، مامان بپر چند تا نون سنگک بگیر. اصلا حوصله نداشتم. گفتم من که پریروز نون گرفتم. مامان گفت خب دیروز مهمون داشتین، زود تموم شد، الان هیچی نون نداریم. گفتم چرا فقط سنگک؟ مگه نون لواش چه عیبی داره؟ مامان گفت میدونی که بابا نون لواش دوست نداره. گفتم صف سنگک شلوغه، اگه نون میخواین لواش میخرم فقط. مامان اصرار کرد سنگک باید بخری. قبول نکردم. مامان عصبانی شد و گفت بس کن، تنبلی نکن، حالا نیم ساعت بیشتر تو صف میخوای وایسی. این حرف خیلی عصبانیم کرد. آخه همین یه ساعت پیش حیاط خونه رو شسته بودم. دیروز هم کلی برای خرید بیرون از خونه علاف شده بودم. داد زدم من اصلا نونوایی نمیرم، هر کاری میخوای بکن. داشتم فکر میکردم خواهرم بدون این که کار کنه توی خونه عزیز و محترمه، اما من که این همه کمک میکنم باز هم باید این حرف و کنایه ها رو بشنوم. دیگه بی هیچ قیمتی حاضر نبودم برم نونوایی. حالا مامانم مجبور میشه به جای نون برنج درست کنه. اینطوری بهترم هست. با خودم فکر کردم وقتی مامانم دوباره بیاد سراغم به کلی میافتم رو دنده لج و اصلا قبول نمی کنم. اما یه دفعه صدای در خونه رو شنیدم. اصلا انتظارش رو نداشتم که مامانم خودش بره نونوایی. آخه از صبح 10 کیلو سبزی پاک کرده بود و خیلی کارای خونه خستش کرده بود. اصلا حقش نبود بعد از این همه کار حالا بره نونوایی. راستش پشیمون شدم. کاش اصلا با مامانم جر و بحث نکرده بودم و خودم رفته بودم نون رو گرفته بودم. هنوز هم فرصت بود که برم و توی راه پول رو ازش بگیرم و خودم برم نونوایی، اما غرورم قبول نمی کرد. سعی کردم خودم رو بزنم به بیخیالی و مشغول کارای خودم بشم، اما بعد جوری اعصابم خورد بود. 1 ساعت گذشت و از مامانم خبری نشد. به موبایلش زنگ زدم، صدای زنگش از تو آشپزخونه شنیده شد. مامانم مثل همیشه موبایلش رو جا گذاشته بود. دیر کردن مامان اعصابمو بیشتر خورد میکرد. نیم ساعت بعد خواهرم از مدرسه رسید و گفت تو راه که می اومدم تصادف شده بود. مردم میگفتن به یه خانوم ماشین زده. خیابون خیلی شلوغ بود. فکر کنم خانومه کارش تموم شده بود. گفتم نفهمیدی کی بود؟ گفت من اصلا جلو نرفتم. دیگه خیلی نگران شدم. یاد خواب دیشبم افتادم. فکرم تا کجاها رفت. سریع لباسامو پوشیدم و راه افتادم دنبال مامان. رفتم تا نونوایی سنگکی نزدیک خونه، اما مامان اونجا نبود. یه نونوایی سنگکی دیگه هم سراغ داشتم، اما تا اونجا 1 ساعت راه بود و بعید بود مامان اونجا رفته باشه. هر طوری بود تا اونجا رفتم. وقتی رسیدم نونوایی تعطیل بود. تازه یادم افتاد که اول برج‌های نونوایی تعطیله. دلم نمیخواست قبول کنم تصادفی که خواهرم میگفت به مامانم ربط داشته باشه، اما انگار چاره‌ای نبود. به خونه برگشتم تا از خواهرم محل تصادف رو دقیق تر بپرسم. دیگه دل تو دلم نبود. با یه عالمه غصه و نگرانی توی راه به مهربونی ها و فداکاری های مامانم فکر می کردم و از شدت حسرت که چرا به حرفش گوش نکردم می سوختم. هزاران بار با خودم قرار گذاشتم که دیگه این اشتباه رو تکرار نکنم و همیشه به حرف مامانم گوش بدم. وقتی رسیدم خونه انگشتم رو گذاشتم روی زنگ و با تمام نگرانی که داشتم یک زنگ کشدار زدم. منتظر بودم خواهرم در رو باز کنه، اما صدای مامانم رو شنیدم که داد زد بلد نیستی درست زنگ بزنی؟ داستان کوتاه صدای زیبای مادر. تازه متوجه شدم صدای مامانم چقدر قشنگه. یه نفس عمیق کشیدم و گفتم الهی شکر و با خودم گفتم قولهایی که به خودت دادی رو یادت نره. ممنون که با من همراه بودید. اگه از این ویدیو خوشتون اومد
کانال رو حتما سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید.